یکی از اون چیزهای برانگیزنده که تو ذهنتون میاد اینه که حکومت ژاپن چجوری داره پیش میره. یه حکومتی که سالهاست ادامه داشته و مدت زمان خیلی طولانی اومده یه کشوری رو به خودش برده، مردم تلاشگر داره و تمام مباحث کنار همدیگه اومدن شکل گرفتن. یکی از اون شخصیتایی که برای من به شخصه به شدت شخصیت جالبی بود شخصیت هیروهیتوه، کسی که سالها حکومت کرد و تو این حکومتش حتی بعد از شکست جنگ جهانی دوم باز توی حکومت باقی موند و به طور کلی کنار گذاشته نشد هیچ وقت. خیلی هم کم بهش پرداخته شده و این موضوع جالبیه که ما این هفته در نظر گرفتیم تا برای شما آمادش کنیم. هیروهیتو یکی از اون شخصیتایی بودش که وقتی که جنگو شروع کرد خیلی صحبت‌های مختلفی راجبش انجام شد. یه سری میگفتن که یه آدم فوق‌العاده خوب و دلسوز مردم ژاپن بوده. یه سری از منتقدانش مخالف این قضیه بودن و میگفتن که هیروهیتو یه انسانی بوده که ژاپن رو به قهقرا برد. حالا بحثی که هست اینه که سوال اینجا مطرح میشه. سوالی که مطرح میشه اینه که هیروهیتو امپراتوری بوده که میتونیم به عنوان خدای ژاپنی حسابش کنیم یا یه جنایتکار جنگی. حالا ما توی این قسمت رفتیم سراغ برجسته ترین فردی که توی ژاپن حضور داشته برای سالیان سال. یکی از شخصیت‌های به شدت بزرگ ژاپن، یه شخصیت به شدت درونگرا که دوستای نزدیک و خانواده‌اش اون یه شخصیتی مضطرب و خجالتی و گوشه‌گیر و تنها به اصطلاح راجبش صحبت می‌کردن. اما این مضطرب و آرام و گوشه‌گیر بودن این آدم توی جهان خیلی نشون داده نشد، به خاطر اینکه ژاپن توی یک عصری به شدت کشور فعالی بود و تونست کره، چین و خیلی از کشورهای دور اطراف خودش رو به سیطره خودش در بیاره و یه سری جنایت جنگی هم اونجا اتفاق افتاد. به خاطر اون عکسایی که از هیروهیتو در اومد بیرون، خیلی از مردمی که تو سرزمین‌های غربی زندگی می‌کردن یه تصور کاملا متفاوتی نسبت به هیروهیتو داشتن. حالا اون تصور چی بود؟ تصور این بودش که یه مردی نشسته بالای اسب سفید با یه لباس نظامی خیلی شق و رق توی تنش و این تصویر برای مدت‌ها توی ذهن مردم غربی نقش بسته بود. هیروهیتو هر کاری کرد تا حفظ کنه اون سلطنتی رو که داشت. براش به شدت این موضوع ارزشمند بود و شخصیتی مثل هربرت بیکس که زندگی نامه هیروهیتو رو نوشت اومد گفتش که اون یه مرد عصبی بود با رگه قوی فرصت طلبی و بزدلی اخلاقی. به نظر من این توصیف خیلی عجیبی میتونه باشه در مورد یه شخص. حالا ما میتونیم آیا هیروهیتو رو توی تاریخ قضاوتش کنیم؟ کسی که از کودکی مستعد بوده برای پادشاه شدن و توی آموزش‌هایی که به این شخص دادن گفته شده که تو باید روزی پادشاه ژاپن بشی و نکات مهمی که وجود داره اینه که هر کاری که انجام دادی باید سلطنت خودت رو حفظ کنی و هر کاری که شده و ضروریه برای حفظ سلطنت تو ازش کم نذاری. خلاصه بگذریم از این مباحث، بریم جلوتر و بپردازیم به زندگی هیروهیتو. برای پرداختن به زندگی هیروهیتو ما باید مستقیما بریم به شهر توکیو. هیروهیتو تو 29 آوریل 1901 تو کاخ آویاما تو توکیو تو زمانی که پدر بزرگش روی تخت سلطنت بود به دنیا اومد. دقیقاً این کاخی که الان دارید مشاهدهش میکنید. پدر بزرگش یاناگیورا ناروکو بود. تمام مردم ژاپن از همون دوران کودکیش بهش لقب شاهزاده میجی رو داده بودن و با این اسم هم میشناختنه. حدود 10 هفته بعد از اینکه متولد شده بود هیرو، طبق تصمیمی که خانواده‌اش گرفتن اومدن اینو از دربار خارجش کردن و تحت مراقبت کنت کاوامورا سومیوشی قرار گرفت که این فرد هیروهیتو رو به عنوان نوه خودش بزرگش کرد و براش اهمیت بسیار زیادی رو قائل بود. اما خب توی سن 3 سالگی هیرو و برادرش یعنی یاسوهیتو به علت مرگ ناگهانی کامامورا به دربار برگردونده شدن و دوباره برگشتن پیش خانواده. یکم میریم جلوتر، میرسیم به سال 1908 که میشه حدوداً 7-8 سالگی هیرو. توی اون زمان بودش که تحصیلات ابتدایی خودش رو شروع میکنه و توی که از مدارس عالی هم تحصیلات خودش رو شروع میکنه. امپراتور موتسوهیتو ژنرال نوگیمارو سوکا رو به عنوان مسئول آموزش نوه خودش اومد انتخاب کرد. به خاطر اینکه هیرو شخصیت مهمی بود دیگه، فرزند اول پسرش بود که قرار بعدها به صورت سلسله این حکومت حفظ میشد. به خاطر همین تربیت هیرو یکی از مهمترین مسائلی بودش که بعد بهش پرداخته میشد. به خاطر همینم اون اومد سپرد دست ژنرال نوگی که به عنوان مسئول آموزش نوه خودش باشه. بحث اصلی که پیش میاد و نظر خانواده هیتو رو اومد جلب کرد
جنبه تربیت بدنی و سلامتش بود، چون که هیرو از زمان بچگی یه سری بیماری مختلفی رو داشت که نسبتاً فیزیک خیلی ضعیفی پیدا کرده بود که نسبت به همسن و سال خودش فیزیک ضعیفتر و خیلی لاغرندامتر بود. خلاصه خانواده هیتو مطمئن بودن که ژنرال نوگی ماروسوکه توی کنار توجه به جنبه‌های جسمانی هیرو از ارزش‌هایی مثل صرفه‌جویی و صبر و مردونگی و خویشتن‌داری و مباحثی از این قبیل و از همه مهمتر وفاداری رو به فرزندشون قراره یاد بده و باش کار کنه. حالا این وسط اتفاق خیلی جالبی که میفته اینه که تو سال 1912 تو سن 11 سالگی هیرو به عنوان صدفان دوم تو ارتش امپراتوری ژاپن و به عنوان یک پرچمدار توی نیروی دریایی امپراتوری ژاپن انتخاب میشه. مثلا بچه 11 ساله و تو همون سنم بودش که بهش نشان داوودی رو بهش میدن. یه نشانیه که عکس گل داوودی که الان براتون توی ادیت گذاشتینش و میتونید ببینید اون نشونو که بهش گفتن نشان گل داوودی. خلاصه این نشانو دریافت میکنه و تو همین حین و دور و بر هم بودش که پدر بزرگش از دنیا میره و با این تفاسیر مسیر هیروهیتو برای یه وارث درست حسابی شدن یه مقداری فراهم میشه و یه جورایی پدرش دیگه شده بود پادشاه کشور. خلاصه خیلی پادشاهی پدرش طولانی نمیشه و چون پدر بزرگش خیلی سن زیادی هم داشته باعث شده بود که همینجوری سن پدرم بره بالا و دیگه کلا نهایتا 14 سال تونست پدرش حکومت کنه در از همون یوشیهیتو. خلاصه بعد از اینکه یوشیهیتو از دنیا میره هیرو رو میذارن جای پدر و به عنوان 124مین امپراتور ژاپن انتخاب میشه. فکر کنید 124 تا امپراتور داشته با این سن و سالی هم که داشتن، نشون میده که یکی از امپراتوری عجیب و غریب طول و درازدار تاریخ بودن. خلاصه از سال 1926 تا 1989 هیرو به عنوان امپراتور بزرگ ژاپن قلمداد میشد که توی این مسیر سالهای طولانی خیلی فراز و نشیب‌های فوق‌العاده زیادی رو هم طی کرد. اما خب این فراز و نشیبه چی بود جریانش؟ ما قراره تو همین ویدیو دقیقاً بپردازیم به همین موضوع. هیرو توی اوایل حکومتش قبل از اینکه جنگ جهانی دوم بخواد شروع بشه یه کاراکتر خیلی مردمی داشت. حتی ملت خود ژاپن اومده بودن بهش لقب پسر آسمان رو داده بودن. ولی خب یه مقداری توی جلوتر بعد از جنگ جهانی میره هیرو زیر نقد افراد مختلف و مباحث عجیب و غریبی برای این آدم پیش میاد. وقتی که جنگ شروع شد و با حمله هیتلر به لهستان و همینجوری به مرور زمان جنگ میاد شکل میگیره. حالا بریم اون ور نقشه، میرسیم به کجا؟ میرسیم به ژاپن که یکی از شخصیت‌های تاثیرگذارش همین هیرو قصه ما. این هیرو قصه ما یکی از کلیدی ترین نقشا رو توی جنگ جهانی دوم داشت و طبق نوشته‌هایی هم که سیاستمدارا داشتن به عنوان فرمانده کل قوای ژاپن خیلی‌ها مسئولیت‌های جنایات جنگی که ژاپن انجام داد رو هیرو میدونن و خب یه سری از سیاستمدارا همچین مسئله‌ای رو قبول ندارن و میگن هیرو یه عروسک خیمه شب بازی بوده، صرفا می‌خواستن یه فوشخور بذارن اونجا و بیشتر کارا تقصیر ژنرال‌های نظامیشون بود و میگن که سیاستمدار و نظامیا بودن که خیلی فضا رو اونجوری کردن. یه سری از منتقدا هم نظرشون دقیقاً مخالف اون نظره و میگن که نه، هیرو اصلاً اونجوری که فکرشو می‌کنه نبوده، اصلاً آدم منفعلی نبوده که بخواد بشینه یه گوشه و سیاستمدار و نمیدونم نظامیاش بخوان کار رو انجام بدن. اتفاقاً تو 100% این کارا هم نقش داشت و پیریزیش هم حتی کار خود هیرو بوده و با همین پیریزی‌ها برگشتن چیکار کردن؟ به هیرو لقب جنایتکار رو دادن. خیلی جالبه، می‌بینید تو یک دوره کوتاه تاریخی چقدر میتونه هم مثبت و منفی و سفید و سیاه بودن آدمو تغییر بکنه و به اینجا بکشونه آدمو. خلاصه سوالی که این وسط حالا مطرح میشه برای ما اینه که چجوری میشه یه انسان تا چندین سال قبلش لقب پسر آسمان رو بهش بدن و اون وقت چندین سال بعدش بیان بهش لقب جنایتکار رو بدن؟ اینا باراشون انقدر هم دیگه فاصله داره که آدم تعجب میکنه که چطور میتونه همچین اتفاقی بیفته. سیاستمدار ژاپنی عقیده دارن که میدونستن که با وارد شدن ژاپن به این جنگ‌های غیر ضروری قرار ژاپن برای مدت‌های زیادی تحت فشار بره. وقتی کشور وارد جنگ میشه مردمش بیشترین ضربه رو میخورن، فشار اقتصادی و مباحث مختلفه، ولی با همه این وجودا هیرو این کارو کرده. پس به خاطر همین هیرو تو این موضوع اصلا آدم منفعلی نبوده، به هر حال پادشاهی مملکت بوده. خلاصه اینطوری بودش که میتونست ارتش خودش رو حداقل آقا این کارو هم انجام دادی، خب چرا پس نیومدی با ارتش خودت صحبت کنی و از جنایاتی که داره اتفاق میفته کمترش بکنی؟ ولی خب این نقدو بهش وارد میکنن که تو هیرو این کارم نکردی. هیروهیتو تمام مسئولیت جنگا افتاد رو دوشش و همه با سنگ اونو زدن تا
افراد پشت پرده این جریاناتو. خلاصه بهش گفتن که تو یه دیکتاتور نظامی. البته که باید به این موضوع هم اشاره کردش که واقعا حالا در واقعیت هم هیرو 100% قدرت رو نداشت، چون یه سری از ژنرالای ژاپن انقدری قدرتمند و قوی بودن که نخوام بذارن که هیرو همه کارا رو بکنه و قدرت رو به دست بگیرن. خلاصه فقط یه قربانی می‌خواستن و این هیرو قصه ما یه جورایی قربانی هم شده بود حالا تو این جریان، با اینکه قدرت هم داشت. خلاصه این وسط یه سوالی برام مطرح میشه و اونم اینه که چرا هیروهیتو امپراتوری ژاپن رو بعد از جنگ جهانی دوم نه تنها محاکمش نکردن، بلکه تونست محبوبیت خودش رو حفظ کنه و یه جورایی بهتر شه اوضاع براش و شرایط بره به سمت متفاوتی. و این خیلی جالبه. مثلا شما نگاه کنید تو جنگ جهانی موسولینی همچین اتفاقی براش میفته، هیتلر همچین اتفاقی براش میفته. بالاخره تو جبهه شکست خورده جنگ بودن دیگه، ولی تا سال 1989 حکومت میکنی، خیلی عجیبه. تو 15 آگوست 1945 امپراتور هیروهیتو با شرایط و ضوابط تعیین شده اومد موافقت کرد، گفت من اوکی ام دیگه، وقتی شکست خوردم پس راهی هم ندارم برای این جریان. خلاص اومد پشت رادیو و اعلام کردش که ما تسلیم شدیم. در واقع 100% هم نگفت تسلیم شدیم و خیلی غیر مستقیم داشت قبول میکرد دیگه این جریانو. یه جورایی تسلیم رسمی خودش رو اعلام کرد و فقط مستقیم نگفتش. جالبیه که اینه که ژاپنیا چه درخواستی داشتن از کشورهای متفق و اینم این بودش که آقا اوکی ما تسلیم میشیم به شما، فقط تنها خواسته ای که از شما داریم اینه که امپراتور هیروهیتو باید بمونه روی کار و قدرت باید هنوز دست خودش باشه. ولی خب بقیه قبول نکردن، گفتن یعنی چه همچین حرفی که دارید میزنید اصلا معقول نیست، ما 2 بمب اتم زدیم تو کشورتون تا شما تسلیم بشید، حالا بیام امپراتورتون هم نگه داریم سر کار دیگه، واویلا. خلاصه قبولش نکردن این جریانو و بعد از این مدت یه ژنرالی که الان عکسشو براتون میذاریم، ژنرال داگلاس مک آرتور به عنوان فرماندار عالیه ژاپن معرفی شد. مکارتور با هیروهیتو توی توکیو با هم دیگه ملاقات میکنن و توی این دیداره امپراتور رسما برای حمله به پل هاربر، یعنی همون بندری که توی آمریکا وجود داشت و هنوزم هست، عذرخواهی کرد و مسئولیت کامل اون اشتباهاتی که داشتم قبول کرد. گفت آقا من اشتباه کردم، به هر حال پیش میاد دیگه. خلاص هیروهیتو بعد از این جریان اومد نامه‌ای رو نوشت و گفتش که آقا من خودم رو مسئول میدونم، من خودم گذاشتم در اختیار شما بابت کار اشتباهی که کردم و الانم چون شما قاضی این جریانی هر چیزی رو که میخواید بگید اوکی، من تمام مسئولیتش رو من به عهده میگیرم. خواهش میکنم مردم ژاپن رو حداقل بابت این موضوع اذیت و آزار نکنید و بیش از حد این جریان مریض ادامه پیدا نکنه. همه اینا اوکی بود، مسئله خاصی نبود. تسلیم شدن ژاپن هم امری کاملا مشخصه، 2 بمب اتم خورد تا بیخیال شن. ولی آمریکا ترسید و ترس آمریکا چی بود؟ این بودش که ژاپنیا توی جنگ نشون داده بودن که مردم تسلیم بشویی نیستن. فکر کنید طرف با هواپیما میومد میرفت توی مثلا ناو، کسی که پشتش نشسته اون موقع پهپاد نبوده که همچین اتفاقی افتاده بود و آمریکایی‌ها میترسیدن، میگفتن که آقا اینا تسلیم بشو نیستن. به خاطر همین گفتم باید حتما ما هیرو رو یه مدتی از سلطنت دور کنیم، به خاطر اینکه این ژنرال خلوچلی داره، منتظر یه فرصتن که دوباره شروع کنن به جنگ و هیچ ابایی هم از مردن ندارن. به خاطر همین یکی از ترس‌های آمریکا توی این موضوع همین بود. گذشت و یه بازه خیلی کوتاهی آمریکا فرمانداری عالیه رو از هیرو گرفت، ولی بعد از یه مدت دید نه، یه مقدار آب و آسیاب افتاده و وضعیت خیلی بهتر شده. به خاطر همین هم اجازه دادن که امپراتور رأس قدرت بمونه و مقام جایگاه خودش هم میتونه استفاده بکنه. ولی خب خیلی جالبه، یه اتفاق خیلی جالبی که میفته این وسط اینه که ژاپنیا خودشون میگن که آقا ما این سلاح و ارتش و نمیدونم همه چی رو ما میسپاریم به دست شما، آقا ما دیگه ارتش نمیخوایم، دیگه خسته شدیم از جنگ، دیگه بسمونه، همه چی برای شما باشه. اتفاقی که برای آلمان افتاد این بودش که آلمان اومد 2 قسمت شد، شرقیشو یکی برداشت، غربیشو یکی برداشت، که غربیش رفت آمریکا، شرقیش رفت اتحاد جماهیر شوروی. اما همین قضیه رو شوروی می‌خواست توی ژاپن هم، میگه آقا ژاپن هم 2 قسمت کنیم، یه برای تو، یه برای من. روزی مقدار حالت منتظر یه فرصتی بودش تا اون چیزی که دلش میخواد و بگیره از هر جا که شده دست رازی کنه. ولی خب آمریکا تو ژاپن دیدگاه متفاوتی داشت، گفت نه آقا من نمیخوام همچین داستانی بیفته، دوباره با تو بیفتم تو جریانات، نمیخوام همچین قضیه‌ای رو، نمیخوام یه کشور دیگرم بسپارم دست تو با اون حکومت کمونیستی بخوای خرابش کنی. خلاصه توی همون باره بودش که آمریکا خیلی مقاومت کرد که همچین موضوعی پیش نیاد دیگه. تو در همین دقیقاً بره بریتانیا که واقعا بعد از جنگ ورشکست شده بود، اومده بود رفته بود جزیره
فورموسا توی تایوان امروزی رو به دست آورد، گرفتش از چین، چون خب اینا همه دست ژاپن بودن دیگه. ژاپن به شدت قدرتمند شده بود و خیلی از کشورها رو گرفته بود. اومد اونو گرفت تحت نفوذ خودش برای خودش ورداشت. ولی توی این موضوعی که نیاز داشتش که آمریکا با ژاپن خیلی بدون خون و خونریزی و بدون جنگ و بدون درگیری خاصی این کشور رو بگیره، نیاز داشت به اون اتحاد و همکاری مردم ژاپن. حالا تصور کنید بعد از اینکه شهر هیروشیما و ناکازاکی با 2 تا بمب اتم خورده شدن و تعداد انسان‌های زیادی مردن، حالا آمریکایی‌ها این وسط با این حرکت محبوبیتی نداشتن و نابود کرده بودن این کشور رو. و یکی از بزرگترین چالش‌هاشون این بود که آقا ما چجوری مسلط شیم روی کشوری که نابودش کردیم. میگذره زمان با تلاشایی که آمریکا میکنه و نشون میده که آقا ما یه حسن نیتی این وسط کار داریم، نمیخوایم آقا ما دیگه سرمون درد گرفته برای این جریانات. تو سال 1947 تو 3 می در نهایت اومدن صحبت کردن و یه قانون اساسی جدیدی برای ژاپن نوشته شد. اون قانون اساسی قدیمی میجی که بود و کلا گذاشتنش کنار. طبق این قانون اومد چه اتفاقی افتاد؟ تأکید شد به اون حکومت پارلمانی. یعنی یه مقداری قدرت پادشاه به مرور بعد کمتر میشد دیگه. یه جوری یه سلطنت مشروطه رو ژاپنیا می‌خواستن داشته باشن و همچین اتفاقی هم افتاد و یه قانون اساسی جدیدی تو اختیارشون قرار گرفت. ارتششون به شدت محدود شده بود. هیچ حقی در حمله کردن و شرکت در جنگی رو هم از خودشون گرفته بودن دیگه. گفتن ما همچین حقی رو نداریم. ولی خب خیلی جالب بود. ارتشو گفته بود ژاپن که محدود بشه، ولی دقیقاً همین اتفاق توی قانون اساسی اومده گفته بود توی بند 9 که آقا ما اصلا کلا دیگه ارتش نمیخوایم، ارتش ما رو 0 تا 100 از ما بگیرید. اینقدر این حرکت عجیب و غریبی بود که خود آمریکا گفتش آقا چه کارین؟ یعنی چی بگیریم کشور تو اینجوری ما ولت کنیم که اصلا بقیه کشورها میریزن کشور تو اصلا خراب میشه اوضاع. خلاص ژاپنیا هم گفتن نه آقا اینجوری بذارید باشه دیگه، ما خسته‌شیم. خیلی ژاپنیا احساس میکنم از اون عذرخواهی عمیقا میخواستن بکنن از کشورهای دنیا. ولی خب این جریان برای آمریکا جریان به اصطلاح بد و مزخرفی بود، به خاطر اینکه مسئولیت آمریکا بیشتر میشد. ژاپن اگه ارتشش میرفت دیگه مسئولیت حفاظت از ژاپن میشد آمریکا. کسی اگر یه انگشت میزد به ژاپن، آمریکا بعد میرفت تیکه پارش میکرد اونو. خلاصه جریان آمریکا بعد از این موضوع مجبور میشدش که از ژاپن دفاع کنه. برابر کی؟ در برابر اتحاد جماهیر شوروی، چینی که به شدت زیادی از ژاپن متنفر شده بود اون برهه. یه مدت زیادی ژاپنیا اونجا رو قرق کرده بودن و حالا چین با اون حکومت کمونیستی، با اون قدرتی که پیدا کرده بود، با حضور مائو از این قبیل، کشور عجیب و غریبی شده بود. ژاپنو میخوردن. ولی توی اون برهه باز آمریکا اومد و کمک کرد و نگه داشت ژاپن ما رو. توی این رابطه خیلی لغزنده‌ای که از دور مشاهده میشد بین آمریکا و ژاپن، آمریکا برای ژاپن هر چیزی که داشت رو گذاشت و خداییش هم ژاپنیا باش راه اومدن. با این وجود که کلی ضربه‌های زیادی هم آمریکا بهشون زد دیگه، 2 تا بمب اتم توی 2 تا شهر بزرگت و اون همه تلفات. ولی خلاصه 2 تا دوست متحد تا به امروز حداقل میتونیم بگیم که 2 تا دوست متحد و همپیمان همدیگه تا الان باقی موندن و همین اتحاد تا سال 1989 توی 7 ژانویه که هیروهیتو از دنیا رفت. ولی خب فردی که بعد از اونم اومد، پسر هیرو، که وقتی اومد روی قدرت بازم همین جریان ادامه داشت و ژاپن کلا انگار از اون واده کشورگشایی و جنگ و مباحث خارج از جزیره خودش که مرتبط به مسائل نظامی باشه بیخیال شده. و این بود زندگی هیروی دوست داشتنی و در برهه‌ای منفور ژاپنیا. خیلی ممنون که تا اینجا گوش کردین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.